سلام به کانال آرک 3D اکسیس خوش اومدین. من امین هستم. این اولین ویدیوی من تو کانال یوتیوب من هست. ما میخوایم تو این کانال با همدیگه یاد بگیریم که چطور یک محیط اکستریور یا اینتریور رو با همدیگه توی نرم افزار راینو مدل کنیم، به اون دیتیل بدیم و تو نرم افزارهای مختلف مثل لومیون، توین موشن یا دی5 رندر چطوری اون رو رندر بگیریم یا با توجه به اون سلیقه و اون خروجی و اون وقتی که داریم کدوم موتور رندر مناسب ما هست. و اگر بخوام که یه بیوگرافی از خودم به شما بدم، من به مدت 6 سال توی حوزه معماری و معماری داخلی فعالیت دارم، تو حوزه تخصصی CGRTC و توی دفاتر مختلف کار کردم. افزار تخصصی من راینو هست، ولی خودم هم به 90% نرم افزارها واقف هستم. من در ادامه دلایل استفاده خودم و طبق تجربیاتی که داشتم و دوستان دیگه‌ای که با من همکار بودن از راینو رو به شما میگم و بریم که داشته باشیم. خب، ما تو این قسمت میخوایم ببینیم که چرا اصلا باید نرم افزار راینو استفاده کنیم و نرم افزار راینو چه مزیت و چه خصوصیاتی داره که ما میتونیم توی پروژه های معماری و معماری داخلیمون از اون بهره ببریم. ما اگه بخوایم موضوع رو باز کنیم، باید اول به منطقهای مختلف مدل سازی اول بررسی کنیم. اگر بخوایم نرم افزارها رو دسته‌بندی کلی انجام بدیم، نرم افزارها میتونن توی 4 دسته قرار بگیرن: نرم افزار بیم ساپورت، نرم افزارهای مش ساپورت، نرم افزار نرو ساپورت و نرم افزارهای سابدی ساپورت. از نرم افزار بیم ساپورت حتما اسمشون شنیدین، رویت و آرشیکد که توی حوزه معماری خیلی کاربرد دارن. نرم افزاری که منطقه مدل سازی مش رو ساپورت میکنن مثل 3D Max یا اتوکد یا اسکچاپ یا همین راینو. نرم افزارهای نربز بیس نرم افزارهای مثل راینو هستن که پایه اساسی کاریشون روی نربز هست و البته 3D Max و اتوکد هم نربز رو ساپورت میکنن، ولی پایه اصلیشون نیست. مثلا 3D Max پایه اصلیش مشه، ولی راینو پایه اصلی مدل سازی و چیزی که شما میتونید از صفر با اون شروع کنید از منطقه مدل سازی نربز پیروی میکنه. سابدی هم که یک منطقه مدل سازی جدیدی هست که هم توی 3D Max و هم توی راینو ما اونو داریم. خب، ما توی این دوره سعی میکنیم که چطوری توی نرم افزار راینو یه پروژه‌ای رو ببندیم. من اکثر ویدیو هم سعی میکنم پروژه محور باشه، به غیر از یکی دو قسمت اول که همین اینترفیس به شما بگم. برعکس این پکیج فروشا که اصلا شما رو سردرگم میکنن و یه نرم افزار زدتون میکنن، من میخوام خیلی کوتاه مختصر و چیزی که شما نیاز دارید رو دقیقا به شما بدم و ببینیم که شما برای بستن یه پروژه اکستریور یا اینتریور به چه دستورات نیاز دارید. من یه سری رندر هم الان به شما نشون میدم که ببینید که شما اگر با راینو مدل سازی کنید و اون رو توی نرم افزارهای مختلف ببرید، اصلا میتونید نتایج واقعا خیلی خوب و خارق العاده ای بگید که اصلا کسی نمیفهمه شما اصلا چجوری اینو مدل سازی کردید، با چی رندر گرفتید. این نمونه رندره که میبینید پروژه خودم هست، توی یه ویلا انجام دادم توی سربندان که بیس این کار با راینو انجام شد و مدلینگش رو با راینو انجام دادم، ولی توی 3D Max و کرونا از اون رندر گرفتم. حالا ما جلوتر یاد میگیریم که چجوری مدلمون رو، مدل اکستریورمون رو به 3D Max به طور صحیح ببریم، از اون رندر بگیریم توی کرونا و یا ویری یا توی نرم افزار ریل تایم دیگه مثل لومیون، توی این موشن یا دی5 رندر ببریم که از اون بتونیم خروجی که میخوایم رو داشته باشیم. اگر من بخوام نمونه رندرهای دیگه به شما نشون بدم که کار خودم هست و با راینو مدل شده و توی نرم افزارهای مختلف از اون رندر گرفته شده، میتونم به این رندر و این رندر اشاره کنم
که میبینید اصلا شما فرق راینو و تیری مکس رو اصلا نمیتونید بفهمید. اگر با من این دوره رو به پایان برسونید میتونید شما هم به این نتایج برسید، به شرطی که تمرین کنید و پشتکار خوبی داشته باشید. خب ما الان میخوایم ببینیم اصلا ما چرا باید از راینو استفاده کنیم. راینو چه مزیت‌هایی نسبت به نرم افزارهای دیگه‌ای داره؟ خب ببینید، با توجه به صحبت‌هایی که من توی بخش‌های قبلی داشتم و منطق‌های مدل سازی که توضیح دادم، راینو از تمام منطقه‌های مدل سازی به غیر از بیم که اون هم با یک پلاگین میتونید به راحتی این کار رو انجام بدین پشتیبانی میکنه، مثل مش، مثل نربس، مثل سابدی، که راینو رو به یکی از مهمترین و محبوبترین نرم افزارها تو کل دنیا تبدیل کرده. شما اگر برین جاب آفرهای خارجی رو ببینید میتونید ببینید که راینو یکی از بخش‌های اصلی اون هست و تمام دانشجویان و تمام استودیوهای معماری خارجی تقریبا راینو رو جزو نرم افزارهای اصلی مدلینگ خودشون قرار میدن، چون که شما میتونید به راحتی از سه بعدیتون خروجی های دو بعدی بگیرید، خروجی های کد بگیرید و سکشن بزنید و اون رو برای کارفرما بفرستید، یا آبجکتی مدل کردید یا المانی مدل کردید یا میز، صندلی، اسباب بازی یا هر چیز دیگه‌ای که مدل کردید رو میتونید به اون کارفرما بدید و یا به شرکت‌های سازنده بدین که براتون به راحتی اون رو بسازن. خب اگه من بخوام از مزیت‌های دیگه راینو صحبت کنم، میتونم به اکسپورت های بسیار گسترده اون تکیه کنم. مثلا شما به طور مثال من میام اینجا یه دونه حجم میکشم، ما بخوایم این حجم رو مثلا اکسپورت بگیریم برای هر نرم افزار دیگه ای، ببینیم که به چه فایل های ما اینو میتونیم تبدیل کنیم. میبینید که به حجم گسترده ای از فایل ها میتونیم اینو اکسپورت بگیریم که میتونیم با توجه به نیازهای اون کارفرما یا اون شرکت از فایل اون اکسپورت بگیریم. مثلا شما یه صندلی دارید میخواید برای یه نجاری بفرستید، برای یه شرکتی بفرستید که اون صندلی رو بسازه، باید نسخه متناسب با اون دستگاه CNC یا اون دستگاهی که اونها دارن اون رو اکسپورت بگیرید که راینو از تمام این فرمت ها پشتیبانی میکنه. مثلا اگه بخوایم مهمترین فرمت ها نام ببریم میتونیم از 3ds، از فایل حتی ایلوستریتور، حتی از DWG، DXF و میتونیم FBX، PDF، PLY و خیلی فرمت های دیگه که مخصوص 3D پرینت یا دستگاه های CNC هستن میتونیم اینو نام ببریم. خب ما تو این بخش میخوایم به اینترفیس راینو بپردازیم و ببینیم اون صفحه کاربری و اینترفیس راینو شامل چه بخشی میشه. شما وقتی نرم افزار راینو رو دانلود میکنید و نصب میکنید و حتما هم راینوی آخرین نسخه یعنی راینوی 8 رو دانلود کنید، به همچین صفحه‌ای در ابتدا میخورید. وقتی روش کلیک کنید شما تولبارهای مختلف رو اینجا میبینید که بخش نیو، ریسنت، اوپن و لایسنس هست که شما میتونید یه پروژه جدید در بخش اوپن باز کنید یا پروژه‌ای که قبلا کار کردید در بخش اوپن باز کنید. بخش ریسنت بخش پروژه اخیرتون هست و بخش نیو بخشی که تمپلیت های راینوتون قرار گرفته که شامل دو دسته کلی لارج آبجکت و اسمال آبجکت ها میشه. اسمال آبجکت ها چیا هستن؟ اسمال آبجکت اون المان ها، اون آبجکت های کوچکی که شما نسبت به یک ساختمون، حالا من نسبتی که برای خودم گذاشتم به یک ساختمونه، نسبت به اون ساختمون میخواید مدل کنید توی بخش اسمال آبجکت ها قرار میگیرن و آبجکت هایی که مثل یک ساختمون، یک محیط داخلی یا چیزهای این چنینی تو بخش لارج آبجکت ها با یونیت های مختلف و با اشل های مختلف شما بهشون از اینجا دسترسی دارید. اگر من بیام به طور مثال بخش لارج آبجکت و یونیت مترز رو واکنم، شما با یه همچین صفحه مواجه میشین که اگر این پایین رو نگاه کنید همیشه خوبه که حواستون به این پایین باشه و یونیتتون رو میتونید از این پایین چک کنید که ببینید روی چه یونیتی دارید کار میکنید. حالا بعضی با سانتی متر اوکی ترن، من خودم روی همیشه با متر کار میکنم چون با متر راحت تر هستم. حالا اگر من بیام این صفحه رو برای شما بزرگتر کنم، خب
توی نگاه اول شاید شما ببینید که واو این راینو چقدر آیکون داره، چقدر سخته. من هم سال 95 که داشتم این نرم افزار رو یاد میگرفتم واقعا در نگاه اول ترسیدم، گفتم چقدر بخواد زمان ببره که من تمام اینها رو یاد بگیرم. ولی اصلا شما نیاز نیست که تمام اینها رو شما یاد بگیرید. فقط اون 40-50 تا دستوری که گفتم قراره تو اون پروژه‌مون استفاده کنیم یاد بگیرید برای شما کافیه، و یک سری منوها که بخش سمت راست و بخش سمت پایین رو شامل میشه رو یاد بگیرید برای شما کافیه. شما وقتی که راینو رو باز میکنید با 4 تا ویوپورت مختلف که از 4 جهت مختلف به شما ویو میده میتونید ببینید. بخش پرسپکتیو، بخش تاپ، بخش فرانت و بخش رایت که اینها رو میتونید حالا جلوتر بهش میرسیم از این بخش شما به راحتی اینها رو عوض کنید و به ویوهای مختلفتون برید که میبینیم تاپ، باتوم، لفت، رایت، فرانت، بک، پرسپکتیو، 2 پوینت پرسپکتیو و ایزومتریکا رو شامل میشه که ایزومتریکا برای دیاگراما بیشتر کاربرد داره که شما پروژه که انجام میدین رو این ویوپورت ها ست میکنین و از اون رندر میگیرین و خیلی دیاگرام‌های خوبی هم به شما میده. خب وقتی شما روی یک ویوپورت رو بخش آبی رنگ دبل کلیک کنید اون ویوپورت برای شما فول اسکرین میشه. یا به طور مثال من بیام روی این یک کلیک انجام بدم و دوباره دبل کلیک کنم میبینیم بخش تاپ برای من فول اسکرین شده. حالا الان به بخش پرسپکتیو میریم. من یک موکب برای شما میکشم. به طور مثال شما با قسمت اسکرول موس میتونید زوم این و زوم اوت کنید، با کلیک راست روتیت انجام بدید و با گرفتن شیفت و کلیک راست میتونید توی محیط پن انجام بدید که میبینید خیلی راحت میتونید توی محیط بگردین و روی آبجکتتون زومینگ و زوم اوت کنید. خب بخش سمت راست بخش لیرز ها و پروپرتیز و هر چیزی که مربوط به تنظیمات اون صفحه و یا اون لیر یا اون آبجکت میشه رو سمت راست میتونید ببینید که شما شاید برای شما با من فرق داشته باشه. چون من برای خودم رو کاستومایز کردم، شما شاید این چیزایی که من اینجا دارم رو نبینید. شما هر تولباری که خواستین اینجا اضافه کنید رو میتونید از بخش شو پنلز و از اینجا بخشای مختلف رو به این تولبار اضافه کنید که شامل کلی بخشه که به نظر من اصلا احتیاجی نیست. فقط شما بخش لیرز، بخش پروپرتیز، بخش دیسپلی و بخش رندرینگ و بخش نیمد ویو رو داشته باشین برای شما کافیه. بخش پایینیم که مربوط باز هم به یک سری تنظیمات میشه. بخش اسنپ ها، روشن خاموش کردن اسنپ ها، روشن خاموش کردن اسمارت ترک ها که کمک کننده برای کشیدن خطوط توی راینو هست، یا بخش گامبال ها که اگر شما روی یک آبجکت کلیک کنید یک اهرامی اینجا میبینید که 3 بخش X و Y و Z داره که قرمز و سبز و آبی شامل میشه. شما با گرفتن اینها و درگ کردن اینها میتونید آبجکتتون رو تکون بدید. خیلی راحت میتونید تکون بدید. اگر بیاید قسمت گامبار رو خاموش کنید شما این بخش رو نمیبینید، یعنی این اهرام رو نمیبینید و دوباره اگر این گامبار رو روشن کنید این اهرام برای شما برمیگرده و میتونید اون رو دستی با کلیک چپ و تکون دادن موسون رو موو کنید و به این ور اون ور ببرید. خب بخش سمت چپ که یک سری دستورات نرفز هست که تمام اینها دستورات کامندیش هم وجود داره که جلوتر باش آشنا میشیم، و بخش بالای قسمت‌های مختلف خود راینو رو شامل میشه که قسمت استاندارد و تنظیمات مربوط به سی پلین که این بخش گرید بندی ما هست، بخش ویوهای مختلف، بخش انواع دیسپلی، بخش انواع سلکت کردن، بخش لیاوت بندی ما، ویزیبیلیتی که مربوط به دیدن یا ندیدن یک آبجکت، هاید و یا آن هاید کردن اون و ایزوله کردن اون میشه، بخش ترانسفورم که بخش موو کردن، بند کردن یا بخش کپی کردن یا میرور کردن آبجکت های ما هست، بخش کرف که بخش دو بعدی ما هست که شبیه به اتوکد عمل میکنه و تقریبا دستورات اون با اتوکد یکیه، بخش سرفیس که بخش ابتدایی مدل سازی ما هست و هر چیزی که میخوایم بسازیم رو از سرفیس شروع میکنیم و به بخش 3D میرسیم تو این قسمت وجود داره. بخش سالید که وقتی که یک سرفیس رو
که 2 بعدی هست به 3 بعدی تبدیل میکنیم وارد بخش سالید میشه که یک سری دستورات دیگه اینجا میبینیم. بخش سابدی که یک منطقه مدل سازی دیگه ای هست که من توی پارت های قبلی بهش اشاره کردم. بخش مش که همون بخش شبیه به 3D Max هست ما اینجا داریم. بخش رندر که تنظیمات رندرمون رو میتونیم اینجا تنظیم کنیم. بخش درافتینگ که تنظیمات مربوط به حجممون، دایمنشنامون و مربوط به اون شیت بندیمون و اکسپورت های شیت بندیمون هست اینجا قرار میگیره. و یک سری تولبار این بالا هست که تنظیمات کلی راینو رو که اگر روی فایل کلیک کنید که فایلتون رو میتونید از اینجا نیو کنید، یه فایل دیگر اوپن کنید، سیو کنید، سیو اسمال بگیرید، یا اکسپورت یا ایمپورت، اینسرت، اکسپورت سلکتد، یا بخش پروپرتیز که بخش تنظیمات کلی راینو رو اینجا شامل میشه که من توی قسمت های بعدی به جز اینها میپردازم که چیا لازمه راجع به اینها بدونیم. خب اوکی، ما به پایان این بخش رسیدیم. امیدوارم که از این بخش لذت برده باشین. کانال منو حتما دنبال کنید. ما تو بخش‌های بعدی میخوام که یه دونه پروژه اجرایی که اجرا شده و واقعی هست رو از اتوکد به راینو بیارم، 2 بعدی اون رو به 3 بعدی تبدیل کنیم و ببینیم با چه چالش‌هایی روبرو هستیم، با هم دیگه اون رو دیتیل کنیم و به یه نرم افزار رندرینگ ببریم و اون رو رندر بگیریم. ممنون که کانال منو دنبال کردین. خدا نگهدار.